تا حالا داستان نارسیس رو شنیدین؟ نارسیس جوان خوشچهره‌ای بود که به خاطر زیباییش تحسین می‌شد. روزی هنگام شکار با دوستانش برای نوشیدن از برکه‌ای توقف کرد. وقتی به آب نگاه کرد تصویر خود را در آن دید و کاملا شیفته آن شد. او عاشق تصویری که در آب می‌دید شد و قادر به جدا شدن از آن نبود. نارسیس آنقدر مجذوب تصویر خود شد که سعی کرد آن را ببوسد. اما به محض اینکه حرکت کرد تصویر به هم ریخت و ناپدید شد. با وجود تلاش‌هایش برای در آغوش گرفتن تصویر، آن تصویر همچنان از دسترس او دور بود. وسواس او نسبت به تصویر خود آنقدر شدت یافت که از خود غافل شد و در نهایت از گرسنگی کنار برکه جان باخت. چرا که نتوانسته بود از نگاه کردن به تصویری که او را این چنین مسخ کرده بود دست بکشد. داستان نارسیس یک افسانه معروف از اسطوره‌های یونانیه که نشون میده اولین آینه‌ای که انسان تصویر خودش رو در اون میدیده آب راکد بوده، مثل آب برکه‌ها، دریاچه‌ها و حتی رودخونه‌های آروم. اما آینه به عنوان یک شی یا ابزار که انسان میتونه ظاهر خودش رو در اون ببینه از کی و چجوری ساخته شد؟ امروز توی این ویدیو میخوایم به این موضوع بپردازیم و راجع به تاریخچه و سرگذشت آینه‌ها صحبت کنیم. اولین آینه‌های ساخته شده توسط انسان از سنگ ابسیدین بودن. سنگ ابسیدین نوعی سنگ شیشه‌ایه که از سرد شدن مواد مذاب آتشفشان به وجود میاد و برای ساخت آینه ابسیدین رو به دقت می‌تراشیدن تا سطحی صاف و صیقلی ایجاد شه. این نوع آینه تصاویر رو به صورت تاریک و مرموز نشون میداد. نمونه‌هایی از اون در ترکیه امروزی پیدا شدن که مربوط به حدود 6000 سال قبل از میلاد هستن، یعنی تقریباً 8000 سال پیش. آینه‌های ابتدایی بیشتر برای بهداشت شخصی استفاده می‌شدن و به شکل دایره‌ای یا بیضی بودن. آینه ابسیدیانی در سراسر خاورمیانه وجود داشت و در قاره‌های آمریکا هم تا زمان ورود اروپایی‌ها استفاده می‌شد. خب بعد از آینه‌های ابسیدیانی، آینه‌ها از مس صیقل خورده ساخته می‌شدن. آینه‌های مسی متعلق به حدود 4000 سال قبل از میلاد در بین‌النهرین و حدود 3000 سال قبل از میلاد در مصر پیدا شدند و یک پله بالاتر از این آینه‌های مسی، آینه‌های برنزی قرار دارند. در عصر برنز بیشتر تمدن‌ها از آینه‌های ساخته شده از دیسک‌های صیقل خورده برنز که آلیاژی از مس و قلع هستش استفاده می‌کردند. آینه‌های برنزی توسط مصری‌ها از 2000 خورده سال قبل از میلاد ساخته می‌شدند. در چین هم تولید آینه‌های برنزی از حدود 2000 سال پیش از میلاد شروع شد و تا دوران یونان و روم باستان و همچنین در تمام قرون وسطای اروپا ادامه داشت. آینه‌های برنزی اگرچه بازتاب کمتری نسبت به آینه‌های شیشه‌ای داشتند، ولی پیشرفت قابل توجهی در فناوری آینه‌سازی به شمار می‌رفتند. این آینه‌ها به فرد این امکان رو میداد که ظاهر خودش رو ببینه، حتی اگر تصویر بازتاب شده تا حدی مخدوش و غیر واقعی بود. البته در روم باستان آینه‌های نقره‌ای هم به طور گسترده مورد استفاده قرار می‌گرفت و به صورت محدودی از آینه‌های از جنس طلا هم استفاده می‌شد. پشت آینه‌ها معمولاً با تکنیک‌ها و سبک‌های مختلف به شدت تزیین می‌شدند که این موضوع از نظر تاریخ هنر اهمیت خیلی زیادی داره. فلزی بهتر از برنز برای ساخت آینه فلز اسپوکولوم بود. یک آلیاژ بسیار سخت با درصد بالای قلع، یعنی حدوداً 30% قلع داره و در مقایسه با مقدار موجود در برنز که 12 تا 15% هست به خوبی صیقل داده میشه و بازتابندگی بسیار خوبی ارائه میده. استفاده از این فلز در آینه ها ممکنه به بیش از 2000 سال پیش در چین برگرده، اگرچه ممکنه اختراع تمدن‌های غربی بوده باشه. این آلیاژ قطعاً در قرون وسطای اروپا هم استفاده میشد و بازتاب بهتری نسبت به برنز معمولی ارائه میداد و دیرتر هم لکه‌دار میشد. با این حال چون قلع گرون بود و ترکیب آلیاژ هم باید به دقت کنترل میشد، به طور محدود تولید میشد و بیشتر هم برای تلسکوپ‌های اولیه به کار میرفت. نکته عجیبی که وجود داره اینه که آینه‌های ساخته شده از فلز اسپوکولوم در اون زمان و حتی بعدها به عنوان آینه‌های فولادی شناخته می‌شدن، در حالی که هیچ فولادی در اونها به کار گرفته نشده بود. به طور کلی آینه‌های فلزی از نظر بازتاب به طور قابل توجهی نسبت به آینه‌های امروزی ضعیف‌تر بودند،
اما در جوامع قدیمی به اندازه شگفت انگیز بودند که در برخی فرهنگ‌ها اهمیت مذهبی پیدا کردند. مثلا یونانی‌ها و برخی دیگه از تمدن‌ها از آینه‌ها برای پیشگویی استفاده می‌کردند و چینی‌ها معتقد بودند که این آینه‌ها نور خورشید رو ذخیره می‌کنه و می‌تونه روح درگذشتگان رو در جهان پس از مرگ هدایت کنه و این باور باعث می‌شد تا یه آینه کنار جسد سوزونده یا دفن بشه. اولین شواهدی که نشون میده آینه ها به عنوان ابزارهایی برای دیدن ظاهر و مرتب کردن استفاده می شده مربوط به 500 سال قبل از میلاده. در اون زمان یونانی های شیک‌پوش در تصاویری روی سفال ها دیده میشن که در حال نگاه کردن به آینه های دستی فلزی هستند. تا سال 65 میلادی تعداد کمی از آینه های یونانی به اندازه بزرگ بودن که بازتاب کامل یک شخص رو نشون میدادن. بیشتر اونها کوچیک بودن و با یک دسته ایستاده یا حلقه‌ای برای آویزان کردن ساخته می شدن و اکثرشون هم با تصاویری از خدایان تزیین می شدن. پیشرفت بعدی در زمینه ساخت آینه تولید آینه با شیشه بود. اگرچه دمیدن شیشه در مصر باستان به خوبی توسعه پیدا کرده بود ولی عمدتاً محدود به ساخت ظروف بود. اما در دوران روم باستان شیشه سازی به طور گسترده‌ای به عنوان یک صنعت بزرگ در سراسر امپراتوری رشد کرد. نخستین آینه‌های شیشه‌ای واقعی در روم باستان به قرن 3 میلادی برمیگردند که با قرار دادن لایه‌ای نازک از فلز بر روی شیشه ساخته می‌شدند. یکی از فلزات اصلی که در این فرآیند به کار می‌رفت قلع بود. به طور کلی ساخت آینه‌های شیشه‌ای در این دوره به دلیل محدودیت‌های فناوری خیلی چالش برانگیز بود و تولید شیشه شفاف و بدون رنگ هم کار سختی محسوب می‌شد. پس میشه نتیجه گرفت که آینه‌های شیشه‌ای روم باستان معمولاً کوچیک و گاهی مقعر یا محدب بودن، یعنی تصویر رو بزرگ یا کوچیک نشون میدادن و کاربرد اصلیشون به عنوان جواهرات یا طلسم بود، نه برای استفاده روزمره. حدود سال 500 میلادی انسان‌ها شروع به ساخت آینه‌های شیشه‌ای کمی شفافتر و بهتر با استفاده از ترکیب جیوه و نقره کردند. نمونه‌هایی از این آینه‌ها در چین پیدا شده، اما هنوز 1000 سال دیگه باید می‌گذشت تا فرآیندهای ترکیب نقره و جیوه هم کارآمدتر بشه و هم کمتر کشنده. در طول تاریخ چندین مشکل اصلی وجود داشت که تولید آینه‌های شیشه‌ای را سخت می‌کرد. این مشکلات شامل تولید شیشه بیرنگ و شفاف، ساخت شیشه‌های بزرگ با ضخامت و سطح یک نواخت و پیدا کردن روشی برای اعمال فلز مذاب به روی شیشه بدون شکستن اون بود. روش‌های دمیدن شیشه صاف و فلز زدن به اون انقدر پیچیده بود که تکنیک‌های موفقیت آمیز تا قرن 12 میلادی به طور کامل توسعه پیدا نکردند. تا اواسط قرن 12 شواهد نشون میده که صنعت شیشه سازی در ونیز ایتالیا رونق گرفته بود و این شهر به مرکز اصلی تولید آینه تبدیل شده بود. تکنیک تولید آینه‌های شیشه‌ای بهتر در ونیز به ویژه در جزیره مورانو در قرن 16 تکامل پیدا کرد. سازندگان شیشه روشی رو برای پوشش دادن شیشه با لایه نازکی از جیوه اختراع کردند تا سطحی واضح‌تر و بازتاب دهنده تر ایجاد کنه. این نوآوری انقلابی در تولید آینه ایجاد کرد و باعث شد که آینه‌ها بیشتر در دسترس قرار بگیرند. فرمول ساخت شیشه در ونیز به کریستالو معروف شد که شیشه صاف و بسیار شفاف ارائه میداد و برای ساخت آینه این شیشه با ترکیبی از قلع و جیوه پوشش داده میشد. با این تکنیک ونیزی ها تصویر واقعی بدن دیده میشد. ونیزی ها در قرن 15 و 16 میلادی آینه های خودشون رو به پادشاهان و مشتریان ثروتمند در سراسر اروپا صادر میکردند. و این موضوع ونیز رو به صادر کننده پیشروی اروپا تبدیل کرد. قیمت این آینه ها معادل چند صد تا چند هزار پوند بریتانیا بود و در بسیاری از موارد از آثار هنری نقاشان بزرگ رنسانس مثل رافائل هم گرانتر بود. از طرفی هم صنعت ونیز میخواست تکنیک های خودش رو به عنوان یک راز تجاری حفظ کنه. به همین دلیل سازندگان شیشه و آینه سوگند می‌خوردن که اسرار تجاری خودشون رو حفظ کنن و در غیر این صورت با مجازات مرگ روبرو می‌شدن.
ولی از طرف دیگه آینه‌های شیشه‌ای در این زمان برای آرایش خانم‌های اشرافی ضروری شده بودند و شاید گرانبهاترین دارایی اونها بودند. بالاخره لویی 14 در قرن 17 تونست گروهی از شیشه سازان ونیزی رو قانع کنه که اسرار خودشون رو فاش کنن. از طرفی هم ونیز در سال 1667 به خیانتکاران ونیزی حکم اعدام داد. با این حال اونها همه آنچه که فرانسوی‌ها باید میدونستن رو آموزش ندادن و رقابت برای دستیابی به این فناوری تا سال 1700 ادامه پیدا کرد. زمانی که این فرایند فراتر از ونیز گسترش پیدا کرد، منجر به تولید زیاد آینه‌های شیشه‌ای شد و به عنوان نشانه از موقعیت اجتماعی ارزشمند شدند. چون بعد از ساخت تالار آینه در کاخ ورسای فرانسه در سال 1682 آینه‌های بزرگ و صاف که تمام بدن رو به نمایش می‌ذاشتند به بخشی از مناظر داخلی اروپا و آمریکا تبدیل شدند. نسخه‌های جیبی این آینه‌ها هم در تمام جامعه رواج پیدا کردند. این آینه‌های جدید تصویری واقعی و دقیق از فرم انسان ارائه می‌دادند، اما جا داشت از اینم بهتر بشه. کی از این بهتر شد؟ سال 1835. در این سال شیمیدان آلمانی فون لیبیگ روشی برای اعمال نیترات نقره یعنی نقره حل شده در اسید نیتریک به پشت شیشه شفاف پیدا کرد. این تکنیک سریع رشد کرد و امکان تولید انبوه آینه‌ها را فراهم کرد و حدود 100 سال بعد در دهه 1930 آینه‌هایی که پشتشون آلومینیوم داره هم توسعه پیدا کرد. و در حال حاضر آینه‌هایی که اطرافتون می‌بینید معمولاً از نیترات نقره آلومینیوم ساخته میشن. اینم از داستان آینه‌ها. امیدوارم که دوستش داشته باشین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.